السلام علیکم قوما یعنی فرشته جان که از دشت برچی هم ده بود و جمال ترکی هم یک ویدیو برش جور کرده بود باز ما قده لاله ما زیای هزارستانی و دو دوستای دیگه ما دیگه شوال گرفتی باز ما پوست کردم برشی ما عموما هر کس کمک نو ویدیوش جور ننم لیکن نظیر چون که جمال ترکی جور کرده بود از این خاطر باز ما بیل که ما هم جور کردم یعنی پیسا کسته بیخی چی 4,65,800 روپیه خب دیگه یعنی که است ما اول تشکری از تمام شما منم که از خاطری فرشته جان شما کمک کردین اولادای شما رو پروردگار عالم از هر ناجوری محفوظ نگاه کنه خداوند عالم در روزی شما برکت بده خداوند عالم تمام مشکلات شما رو حل کنه و دیگه تشکری از طرف خود منم که ما همیشه شما خواهش کنم شما سر از ما بلند نگارین و ما برای هر کس که شما کمک میخوایم شما ما کمک نین دیگه غیر از او ما مطلب همیشه کوشش مردم را راشن میدم کرای خانه میدم فیس اسکول میدم یک بچه که است 3.5 लाख रुपया خرج د کار چې 2 سال منداز خاندو شي 2 سال خاندار چارټرډ اکاونټنټ دزو اگر کومک کدin کوشش هم نه کدin اور ما پرانم کدزو وعده کدم چې 2 سال دیګه او به خانه او بشار کلان کار چارټرډ اکاونټنټ شار کلان کار اگر کومک کدin خانه شما بات نه کدin هم پروانه در واغ دوستا قدر ان شاء الله برابر مشه یعنی پیسې ما ینه اته فرشتار ددم تشکری مونږ تمام شم خدا تمام شما خیر بده سلامت باشه خیر ببینید دوستا تشکر خداوند از شما راضی باشه خیر بدیا خیر بینگرین تشکر قد از ما که مقدار همکاری کردین خداوند قد شما همکاری کنه تشکر خداحافظ